عمریان میگویند که 12 خلیفه خواهد بود بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. این احادیث در کتب اونها به نحو متواتر آمده و لذا کلام رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بر حق، نمیتونه دروغ باشد. اگر ایشان فرموده 12 خلیفه باشد 13 خلیفه بیاید، کلامشان باطل، دروغه. ایشان 12 تا فرموده 15 تا 20 تا خلیفه بشود، خب قطعا دروغ گفته. یا اگر 12 تا گفته کمتر شد، 9 تا شد، 7 تا شد، بازم دروغه. لذا کلام رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که بعدشان 12 خلیفه خواهد بود بر حق. و در تمام فرق اسلامیه بجز از اثنا عشری دیگر شما طایفه‌ای پیدا نمی‌کنید قائل هستند به ائمه 12 گانه. و اینطوری هم نیست که بله رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اونها رو معرفی نکرده باشه. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اونها رو معرفی کرده با اسمشان، با القابشان، با کنیه هایشان و با تمام خدمت شما عرض بکنم القاب ایشان و نسب ایشان و اسم ایشان و خود اینا جماعت روایت کرده. این کتاب فرائض الصمتین جناب حموینی هست که استاد جناب خدمت شما عرض کنم که استاد ذهبی می باشد و ذهبی در کتاب المعجم المختص بالمحدثین ترجمه ایشان را آورده و خودش تصحیح کرده که استاد من هست. و در این کتاب احادیث زیاد آورده که اسامی 12 امام در اون هست. این کتاب فرائض الصمتین دوستان عزیز فی فضائل المرتضی والبتول والسبتین تألیف مرحوم ابراهیم بن محمد بن مؤید جوینی خراسانی و این کتاب چاپ سوریه می باشد، چاپ جمهوریت عربیت سوریه. در اینجا در مجلد دوم صفحه 229 حدیث 547 حدیثی هست که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن ان خلفائی و اوصیائی و حجج الله علی الخلق بعدی الا 12 اولهم اخی و آخرهم ولدي قيل يا رسول الله ومن أخوك قال علي بن أبي طالب قيل فمن ولدك قال المهدي يملأه الأرض عدلا وقسطا كما ملئت ظلما وجورا. فرمودن خلفاء من بعد از من 12 نفر هستند، اولشان برادر من و آخرشان فرزند من. پرسیدن برادر شما کیست؟ فرمودن امیر المؤمنین علیه السلام. پسر شما کیست؟ فرمودن مهدی آخر الزمان. و در احادیث دیگر اونجا اسامی 12 امام علیهم السلام را که در اونها تصریح شده به اسامی ائمه 12 علیهم السلام آورده. حالا من این حدیث دیگر را برای شما نشان بدم که تصریح کرده بر اسامی اونها. اجازه خاموش ساکت. این کتاب فرائض الصمتین دوستان عزیز حدیث باب 42 حدیث 427 حدیث طولانی از جابر بن عبدالله انصاری که اسم 12 امام را در اینجا آورده. بله که اولشان امیر المؤمنین علیه السلام و سبتیک حسن و حسین و جعلت حسین خازن وحی و اکرمته بالشهاده و ختمت له بالسعاده. بعد از ایشان بله اولهم علی سید العابدین و زین الاودیاء الماضین ثم محمد الباقر لعلمي ثم جعفر عليه الصلاة والسلام الراد عليه كالراد عليه و تا 12 امام اسامیش آوردن. لذا اونها اسامیش هم معلومه. شما اینطوری نگید که جماعت عمریه نمیدانن، کتابای خود مراجعه بکنن اسامی اونها آمده.